سلاطین امروز اومدیم برای حاج خانم موتور بخریم. حاج خانم چی حاج خانم؟ خیلی خوشحالم. بریم برای حاج خانم امروز موتور بگیریم. امروز 26 که ماهی ولش کن، ماهش مهم نیست، حاضرن 26 ماه حاضرانه. داریم میریم برای حاج خانم موتور بخریم. خب بچه اینجا یه مرکزی توی استانبول به اسم اوتوپیا که ماشین و موتور و اینجور چیزا میفروشن، دست دوم، نو، همه چی دارن. میخوایم بریم ببینیم که چی جوریه، چی دارن چی ندارن، قیمتاش چطوریه، همه چیزش رو ببینیم. بچه GSX-Rش 1000. merhabalar. Acayip motor. Ne motor? Çin yaksı. Merhabalar. Abi 50'lik motorlarınız hangisi? 50'lik şeyden marka CF motor. نگاه کن از نظر موتوری دوتایی با هم دیگه یکی یعنی اینو، ولی این از نظر ظاهری با هم دیگه متفاوتن. فقط تفاوتشون از نظر ظاهرش، داخل موتور یکی. Nasıl deneyeceğim? Test sürüşü Test maalesef yok. test ندارن. تست خب بذار لاغر بشینم ببینم صندلی. هم که CF موتوره، ولی خب توی ایران این مدلاش نیست. فکر میکنم 750، این 650 سی سی، اونم 650 سی سی، این 250، اونم 250. البته این دوتا هست توی ایران. اونم 450 سی سیه که توی ایران نیست. خب سلاطین حاج خانم موتور سمت راستیه رو انتخاب کرد، ولی خب به خاطر ساعت مجبور شد، یعنی مجبور که گفتم به خاطر ساعت امروز نمیتونن موتور رو بهمون بدن. ما هم تصمیم گرفتیم که فردا، حالا مامان که نیست، من برم کاراش انجام بدم و موتور رو بگیرم.